خدمت چرا هستی اهل بفرمایید. تشیع سر نماز دست نمیبندن برادر عزیز؟ چون پیغمبر نمیبست. پیغمبر صلی الله علیه و سلم در نماز دست نبسته؟ نه شما روایت بیار که بسته باشه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم در نماز دست بسته؟ نه پیغمبر هیچ وقت روایتشو یه روایت بیارید بیار که پیغمبر دست بسته نماز اصلا خونده باشه، شما سند صحیح باشه. اجازه بدید از کتب اهل سنت با سند صحیح بیاره، ایرادی نداره. حالا از هر جا بیاره یه روایت بیارید. بله نماز در کل دیدار با خداوند متعال درسته؟ بله درست. رو در روی با خداوند متعال نماز. بله همینها رو میپذیریم. خب نتیجه گیری خداوند شما رحمت کنه. انسان که رو در روی الله متعال وامیسته با احترام واسطه بهتر نیست؟ چرا با احترام واسه شما کی گفته باید بله. دست احترام اینه که دست تو به هر حال دست بسته باشه؟ انسان ضعیفیش پیش الله متعال نشون بده بهتر نیست از این چرا که بهتر دراز بکشه که ضعیف‌تر میشه، انسان ضعیف‌تر به نظر میرسه دیگه. دستاش ببنده دیگه ضعیف‌تر به نظر میرسه. نه کجا بذاره؟ بالای سینه بگذاره، روی ناف بگذاره یا زیر ناف؟ کجا بگذاره به نظرت بهتره؟ دیگه این آقای ببینید مذاهب اهل سنت آقای عزیز برادر از آقای محمد ادریس عزیز، اهل سنت 4 مذهب هستن. مالکی ها جایز نمیدونن دست بسته نماز رو در نمازهای واجب. مالکی ها به هیچ وجه دست بسته نماز نمیخونن. حنبلی ها به هر حال و حنفی ها زیر ناف میبندن، شافعی ها بالای سینه میبندن. ما چیکار کنیم؟ از کدوم یکی مذهبتون پیروی کنیم؟ پیغمبر چی جور بوده؟ بالای سینه میبسته، روی ناف، زیر ناف یا دست باز میخونده؟ پیغمبری که می‌خواسته دیگه انتهای خضوع و خشوع رو داشته باشه چگونه دست 3 می‌بسته؟ سال پیغمبر نماز خونده. شما بگید پیغمبر چه جور نماز میخونده، من همون جور بخونم. دارید شما روایت که دست بسته موقعی پیغمبر صلی الله علیه و سلم نماز خونده من اونجا نبودم. حالا روات اهل سنت بودن همه گفتن پیغمبر بدون دست بسته نماز نخونده، دست باز نماز خونده. همونطور که مالکی ها هم مکروه میدونن دیگه حالا تو نماز صحابه به هر حال روایت صحیح ما داریم که پیغمبر نماز خونده ولی دست بسته توش نیست اصلا. ولی اهل سنت که دست بسته نماز خوندن دلیلش رو هم گفتن، حالا نمیخوایم به دلیلش بپردازیم. من یه روایت خدمتتون از صحیح ترین کتاب‌های اهل سنت و وهابیت نشون میدم که پیغمبر اصلا دست بسته نماز نخونده. این کتاب صحیح سنن ابن ماجه است. صحیح سنن ابن ماجه. آقای محمد ادریس داری میبینید صفحه مانیتور رو؟ بله. کتابی است که آقای البانی نوشته دیگه. سنن ابن ماجه مال اهل سنته. آقای البانی این روایت رو تصحیح کرده و در صحیح سنن ابن ماجه آورده. جلد اول چاپ ریاض عربستان هست. صفحه 313 باب اتمام الصلات. باب اتمام الصلات. ببینید میگه مردی وارد مسجد شد و نماز خوند و پیغمبر هم در کنار بود و روایت به هر حال مفصل هست. روایت شماره 877 بله. که ابو حمید ساعدی در بین 10 نفر از اصحاب پیغمبر که ابو قتاده هم در بینش بوده گفته من میخوام نماز پیغمبر رو به شما یاد بدم. پیغمبر چجور نماز بخون؟ دونه دونه تمام نمازهای پیغمبر رو از اول تا آخرش تمام حرکاتش رو میاره. کان رسول الله اذا قام الی الصلاه کبر. وقتی میخواست نماز بخونه اول تکبیر میگفت ثم رفع یدیه حتی یحاذی بهما منکبه و یقر کل عضو من. تمام جزئیات نماز پیغمبر رو، کوچکترین کارهایی که پیغمبر انجام داده در نماز رو آورده. میرفت پایین دستاش کجا میذاشت، وقتی الله اکبر میگفت نمازش تا دستاشو تا کجا میورد، همه موارد رو آورده. خب اینجا کجاست دست بستن نماز پیغمبر؟ به ما نشون بدید. این نماز پیغمبره. شاید پیغمبر نمیخواسته با خشوع و خضوع بخونه مثلا، اینجوری جواب بده. بله. حالا کی گفته حتما دست بستن خشوع و خضوع؟ من اصلا میخوام مثل ژاپنیا دیدید احترام میکنه، میخوام اصلا اینجوری بخونم جلوی خدا دست بسته اینجوری میخوام نماز بخونم. اینم احترام دیگه. جایز یا نیست؟ من میخوام اینجوری احترام کنم خدا رو. آقای محمد ادریس هندیا مثل هندیا مثل ژاپنیا به نظرت اینجوری بهتر نیست آدم اینجوری بخونه خدایا؟ اینجوری آقای عزیزانی اینجوری که حکم الله نیست. حکم الله به ما نشون میده که دست بسته باشه. دست بسته حکم الله. پس اگر میخوای احترام باشه خدا باید گفته باشه دیگه. خدا بگه دست بسته نماز بخون، چشم. آیه در قرآن داریم نشون بدید. روایت از پیغمبر داریم نشون بدید به ما. نداریم، نه از پیغمبر داریم
و نه از خداوند که دست بسته. اگر خدا و پیغمبرش گفته باشه دست بسته قطعا دست بسته میخونیم، ولی نگفته دیگه. شما چرا حالا دست بسته نماز میخونید؟ این ادلتون رو بگید بینندگان عزیز هم بشنون. آقا محمد ادریس عزیز. به خاطر اینکه جلوی الله متعال ضعیفیمون رو نشان بدیم. بسیار ضعیف هستیم. اهل سنت هند مثل شما دست بسته نماز میخونن دیگه، درسته؟ بله تمام اهل سنت دست بسته نماز میخونن. نه هیچ مالکی ها نمیخونن. مالکی ها مکروه میدونن در نمازهای واجب. اگر بحث خضوع باشه، هر فرهنگی در هر منطقه یک نوع نشانه و نماد داره برای خضوع و خشوع. مثلا ممکنه ایرانی‌ها دستشون رو بر سینه‌شون میگذارن، هندی‌ها دستشون رو به هم دیگه بس می‌کنن، زانو میزنن. اگر اینطوری بخوایم برخورد بکنیم با احکام دین دیگه باید منطقی باشه دیگه. یک کسی اصلا نماز سرپا وایسادن رو مثلا داخل در خضوع و خشوع نمیدونه، مثلا باید حتما همیشه در حال سجده باشه. اگه میخواد احترام کامل باشه در حال سجده. من یک متن از یکی از بزرگان اهل سنت براتون بخونم که ایشون تصریح میکنه که قضیه چی هست. شرح بدایت المجتهد و نهایت المقتصد، نویسنده امام قاضی ابوولید محمد ابن احمد ابن محمد ابن احمد ابن به هر حال ابن رشد اندلسی، یکی از بزرگان اهل سنت هست. این کتاب رو نوشته، المجلد الاول، تحقیق دکتر عبدالله العبادی دارالسلام هم این کتاب رو چاپ کرده. صفحه شماره 223 صفحه 323 صفحه 323 میگه مسئله پنجم، علما در این که دست بسته نماز بخوانند در نماز با هم اختلاف دارن. به هر حال کجا بگذارن؟ دست چپ رو روی راست بگذارن یا راست رو دست روی چپ بگذارن؟ اختلافه. اصلا بگذارن یا نگذارن؟ با نماز واجب بزنن یا مستحبی؟ بله. و سبب فی اختلافهم انه قد جاءت آثار ثابته نقلت بع فیها صفت صلاته علیه الصلاة والسلام ولم ينقل فيها انه كان يضع يده اليمنى على اليسرى. میگه روایات صحیح از پیغمبر نقل شده درباره نحوه نماز خواندنش، ولی در هیچ کدوم از اونها نیامده که پیغمبر دست راست رو روی دست چپ بگذاره. اصلا هیچ روایتی از پیغمبر نیامده در این زمینه. وقتی روایت از پیغمبر نیامده ما چیکار کنیم؟ و ثبت ایضا ان الناس كانوا یؤمرون بذلک، ثابت شده که مردم دیگران غیر پیغمبر اونا میگفتن دست بسته نماز بخونیم، پیغمبر نمیگفت. بله. و بعد همون روایت ابی حمید ساعدی رو میگه و ورد ذالک ایضا من صفت صلاته علیه الصلاة والسلام فی حدیث ابی حمید فرع قوم ان الاثار التي اثبتت ذالک اقتضى زیادة علی الاثار التي. به هر حال خلاصش این هست که روایت ابی حمید به هیچ وجه دست بسته در اون نیامده. علمای ما تصمیم گرفتن که زیاده ای که آمده که دست بسته هم باشه رو دلیل براش نداریم. خیلی واضح دیگه. حالا اینکه برای چی میخواستن دوست عزیزمون اگر ناراحت نمیشن، من اون روایت رو میتونم نشون میدم که چرا دست بسته نماز میخونید شما. حالا میگذاریم ازش، ما قبلا گفتیم حالا ازش میگذاریم. این بحث قاعده علمی استاد یزدانی مطرح کردن و شما اگر شما وقتی چشماتون رو میبندید بیشتر تمرکز دارید یا وقتی چشماتون بازه؟ آقای سید حسین چشما باز باشه بهتره. باز باشه بیشتر تمرکز دارید شما؟ الحمدلله. به هر حال دستا رو ببندیم بهتره. و اینو من کامل حتی اگر خلاف سنت پیغمبر باشه، خلاف سنت پیغمبر نمیفهمید که بهتر هست. خب اگه پیغمبر میفهمید خود دست بسته نماز میخوند. پیغمبر چرا دست بسته نماز نخونده؟ آقای یزدانی اسم پیامبر صلی الله علیه و سلم گرفته میشه دیگه، باید با هم صلوات بفرستیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اسم شما البته نیبردیم، اسم خاص پیغمبر که محمد صلی الله علیه و آله باشه واجب صلوات بفرستیم، ولی خب اسمش خاصش برده نشده. وقتی پیغمبر دست بسته نماز نخونده ما چرا دست بسته نماز بخونیم؟ ما بهتر از پیغمبر میفهمیم احترام خدا رو. خیلی مشخص. آقا محمد ادریس این که فکر کنم مشخص شد دیگه. اگر هم بنابر این بود که ما بخوایم با معیارهای این گونه برخورد بکنیم بعد چشما رو در نماز ببندیم تا اینکه تمرکز بیشتری داشته باشیم. خب سوال دیگری دارید؟ سوال پرسیدید چرا ما دست بسته نماز نمیخونیم؟ گفتیم که چون پیامبر دست بسته نماز نخونده. حالا شما سوال دیگه‌ای دارید از ما؟ دیگه سوال نداره. بسیار متشکرم از اینکه وقت دارید. موفق باشید. ما هم از شما ممنونیم که جلسه اول شاید یه مقدار اجازه نمیدادید کارشناسان پاسخشون رو کامل بکنن، ولی الان این گونه مؤدبانه سوال خودتون رو مطرح میکنه. خدا نگهدار شما باشه.